سلام، من مریم هستم و امروز میخوایم تو آشپزخونه من یه فرنچ توست سریع و راحت با ایرفرایر درست کنیم. پس بریم که درستش کنیم. 2 عدد تخم مرغ بزرگ رو داخل کاسه میشکنیم. با ویسک هم میزنیم. 1/3 پیمانه شیر رو بهش اضافه میکنیم. 1 قاشق چایخوری وانیل و نصف قاشق چایخوری دارچین بهش اضافه میکنیم و خوب هم میزنیم. اگه دوست داشته باشین میتونین از ادویه‌های دیگه هم استفاده کنین، ولی من امروز میخوام همین مدل کلاسیکش رو درست کنم. داخل ظرف ایرفرایر رو با روغن یا کره چرب میکنیم. 4 تیکه نون تست احتیاج داریم که تک تک داخل مخلوط تخم مرغ میزنیم. بسته به سایز ایرفرایرتون هر تعداد که شد داخلش بذارین. ولی بین نونا حتما باید فاصله باشه که هوا جریان داشته باشه وگرنه یه حالت خمیری پیدا میکنه. روی نونها هم با کره چرب میکنیم. داخل ایرفرایر میذاریم با دمای 180 درجه سانتیگراد برای هر طرف 6 دقیقه. بعد از 6 دقیقه نونها رو برمیگردونیم تا اون طرفش هم طلایی بشه. و 6 دقیقه دیگه داخل ایرفرایر میذاریم. لایه بیرونی این فرنچ توست ترد و کریسپیه ولی داخلش نرمه. امیدوارم حتما درستش کنید و از خوردنش لذت ببرید. روش پودر شکر میریزیم و با شیره یا عسل تزیینش میکنیم. اگه این ویدیو رو دوست داشتید پلیلیست ایرفرایر رو چک کنید. و برای دیدن ویدیوهای بیشتر کانال منو سابسکرایب کنید.